یک چوی کاری دیم یک عمر میشه جنگی موجزه و کرامات سر میزنه از بنگی با مقصد کی میرسی تا نکنی ملنگی شیرای بسم و قدیر است یک خواب سالگی بگو بگیل بسم آغاش بگیل بگی چطور کنم آب شوه باز دلای سنگی شیرای شریف کامپیوتر از یک خواب سالنگی خدا جانت نگاه از زمان است سنگی کتی سرای چای بشن مردم میگه کرمنگی شریف کامپیوتر ام خونشیستم جنگی شکر افتادان نزدون با عمل بایست سنگی دلیوری مشکل است پس کوچه کوچه قدی قدیم مدنی خانه شریف جان تنالندی خوب و دیار انسان از ازل خطاب است با خبرم مصرف روی بی خبر یا بسته صوفی و زاید پرهیزگار در زیر نقاب است جان کردم از و بیگار ایسار فضاب است دروغ گویو میسارم آخرش عذاب است رویه و اخلاق نیک یک کاری ثواب است رحمت پروردگار داده به حساب است دنیا را سیگو برا مرغاب روی یاب است اپر قدرت های تاریخ رستم و سهراب است عاشق پروردگار جان مرد قصاب است بدوام کش برادر کنام که یافتاب است سرمنشی فسق و فساد نمار و شراب است در روی شار دخترا روی لجوی رجاب است سر دخترای مقبول همیشه انقلاب است زامن سعد مندی ماکیان نراب است شیرنی لبای مشوقه اندوری فریاب است رسلای خدا دادرم یک دوری بایاب است غافل نباشی ای دل نیرنگ در ایجاب است بسم الله مش بنویس حریفای خواب است با دستگی زندگی یاد دار یک کتاب است این شعر و شاعریرم شارتای اصحاب است دم رقم سخنا لالای سیلاب است قواسخانای ناتوان زیاف دوا جلاب است مثل اشخاص فاسد لچه رو بیاب است خانک نمیتانن چشمانش براب است قدیر امرای بسمل بچای آزنجاب است فرید امرای شریف هر دویش مقاب است سیلابش بنویس یاد دار یک کتاب است تظاهرات میکنه عریف کی بزدل باشه رسم شعر و شاعری با پیش مشکل باشه تماشا جشن میشه قتل غافل باشه با فرق سر میخوره اگر کار غافل باشه آواز خوان با دنیای در رای باطل باشه صد خط نظر میزنه انسان کی جاهل باشه بدنام و عام و خواست است مرد کی غافل باشه سطح هنر میشوه کسی کی بدفعل باشه پیرو شیطان نمیش انسان رزیل باشه شب و روز کی کار کنه بیده بیاصل باشه باران خراب میکنه پام که به گاگل باشه مطل بزرگ است تندوری بخیل باشه دستر خود را داره کوکی هر چکل باشه خانندای به نزاکت استقبال میل باشه در مزوری امگی سنسار سنچل باشه قدر زبان کر میتو کم بوتا گتل باشه دنیا را چنچل میتو دعای بسمل باشه شریف شاگرد قدیر استم با شعر و شاعری با یک سخنگیر استم شوق شدیم هنرمند یک بچه فقیر استم استعدادیم خدا داد مریدی یک پیر استم از غم و درد و روزگار با دنیا اسیر استم بدخواه پیری نو و عطوسی بومید استم با میدانی برد و باخت من یخن چیر استم عریف من باید شوه من بازی دشتیر استم با پیش یال دانش من خورد خمیر استم با دوستی و رفاقت مثال زنجیر استم هر کس اگر جل کنه تیار و حاضر استم امان خوابای سابق فعل و تعبیر استم مصدر قطع غنی شاگرد بسم الله استم اکسین داریم شکبان خودان چسد دل استم فرشته کارخش خیلی همایی استم پیروی از امریم عاشق تکبیر استم برای خدا و رسول سفید مثل شیر استم با خانمای جفان خان همیشه خانگیر استم ماهی شوان با دریا با جنگل خمیر استم و بی افتخار دارم
بازی کشور هستم کل دنیا و خانه های سرش خبر هستم و ناس باشه یا زبور با کلش نوکر هستم جمالی خانه وطن ما خودم جزگر هستم فرد شریف تیار شریف زد کسیگر هستم بجمع و ماربه چل ملو سکر هستم امروی فرید بسمل زمش ما بیادر هستم کل دنیا می فهمه بچه با اونر هستم از پدر هستم سادات خیلی معتبر هستم به شعر و شاعری محصم پیوتر هستم از قدیر یک نصیحت است هیچ کار خراب نکو آخرت کار داری رخصت شراب نکو ای دختر پاکیزه نفرت از جان نکو دل هزار پا جوانه از عشق کباب نکو عاشقای در منتظر پیام دا آفتاب نکو هر سر در وقت ویس هر سر در وقت فیس نازنین خواب نکو بیادر غیرتی تا بدبخت بیام نکو مرغای نگرفتره دعوای انسان نکو مبرد تو ماترس آجت رست جرو بس یک ساعت خوشی کریم همین جمعی کنیم